متوکل یه نفر داشت، طاغوتی بود اسمش بغا. قصه های غریب، دو تا بغا هستن. این بغا رو سر یه جایی یه تظاهراتی زده، متوکل کرده بودن در یک جای کشور اسلامی، این بغا رو فرستاد. اونجا هم نوشتن 30,000 کشت یا بیشتر، نوشتن اکثر من 30,000. کل جنگای دفاعی پیغمبر اسلام صلی الله علیه و آله و سرایای پیغمبر اسلام که جمعاً بیش از 80 تاست، کشته های دو طرف از مسلمونا، از مشرکین و کفار، نوشتن جمعاً 1400 نفر بودن که تمامش از جانب پیغمبر دفاع بود.